چرا بعضی آدما مدام قدرت نمایی میکنن ولی با یک انتقاد ساده احساس بی‌ارزشی سراغشون میاد؟ و چرا بعضی آدما آرامن، اشتباهاتشون رو میپذیرن، عذرخواهی میکنن و با این حال هیچ کس نمیتونه شخصیتشون رو تخریب کنه؟ تفاوت این دو گروه میتونه در یک کلمه باشه: تواضع. نه تواضعی که انسان رو کوچیک کنه، بلکه تواضعی که از قدرت درونی نشأت گرفته. در یک طوفان سهمگین بعضی درختان تنومند به سختی مقاومت میکنند ولی شاخه هاشون میشکنه. اما بوته کوچک و منعطف خم میشه، طوفان رو پشت سر میذاره و دوباره برمیخیزه. قدرت واقعی همیشه در سخت بودن نیست. گاهی قدرت در این هست که آنقدر از درون استوار باشی که برای اثبات خودت مجبور نباشی مدام فریاد بزنی، مقاومت کنی یا خودنمایی کنی. بیایید نخست از زاویه روانشناسی به موضوع نگاه کنیم. آلفرد آدلر، روانپزشک و روانشناس اتریشی و بنیانگذار مکتب روانشناسی فردنگر، شخصیت انسان رو در پیوند با احساس حقارت، تلاش برای رشد و برتری، سبک زندگی و علاقه اجتماعی تحلیل میکنه. در نگاه آلفرد آدلر انسان گاهی تلاش میکنه احساس ضعف یا حقارت درونی خودش رو با نمایش افراطی قدرت و برتری جبران کنه. البته هر فرد مغروری الزاماً دچار عقده حقارت نیست، اما نیاز شدید و دائمی به برتر دیده شدن میتونه نشانه این باشه که انسان در درون خودش هنوز به آرامش نرسیده. گاهی تکبر صدای بلند یک ترس پنهانیه. ترس از این که اگر خودم رو بزرگ نشون ندم دیده نمیشم، اگر دائم از موفقیت هام نگم کسی ارزشم رو نمیفهمه، اگر همیشه حق با من نباشه دیگران منو ضعیف تصور میکنن. اما کسی که ارزش خودش رو شناخته برای اثبات دائمی اون نیاز به هیاهو نداره. چنین شخصی میتونه بگه این توانایی رو دارم، اما همزمان میتونه بپذیره همه چیز رو هم نمیدونه. تواضع سالم یعنی انسان هم نقاط قوت خودش رو بشناسه و هم محدودیت‌هاش رو انکار نکنه. اگر این تفاوت تا اینجا نگاه شما رو مقداری تغییر داده، ویدیو رو لایک کنید تا این گفتگو درباره اخلاق و زندگی حسینی به افراد بیشتری برسه. اما سوال اصلی هنوز باقیه. قرآن انسان متواضع رو چگونه توصیف میکنه؟ قرآن درباره بندگان ویژه خداوند میفرماید: و عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا. بندگان خدای رحمان کسانی هستند که بر زمین با آرامش و وقار و فروتنی راه میرن. دقت کنید، قرآن نمیفهمد اونها خار، ترسان یا بی ارزش راه میرن. از وقار صحبت میکنه، از انسانی که برای اثبات خودش با دیگران در جنگ دائمی نیست. او لازم نمیبینه در هر گفتگویی پیروز بشه، لازم نمیبینه حرف آخر رو خودش بزنه، لازم نمیبینه برای بزرگ ماندن دیگری رو کوچک کنه. اما اینجا باید از یک اشتباه جلوگیری کنیم. تواضع یعنی به دیگران اجازه بدیم به ما بی احترامی کنن؟ یعنی حقمون رو نادیده بگیریم؟ یعنی استعداد و توانایی‌های خودمون رو انکار کنیم؟ قطعاً نه. اینا میتونن نشانه خودکمبینی، ترس یا ضعف اعتماد به نفس باشن. میتونیم تفاوت این سه حالت رو خیلی ساده بیان کنیم. انسان متکبر دیگران رو کوچک میکنه، انسان خودکمبین خودش رو کوچک میکنه، اما انسان متواضع هیچ کس رو کوچک نمیکنه، نه خودش رو و نه دیگران رو. چنین انسانی ارزش خودش رو میداند
و ارزش دیگران رو هم می‌بیند. به توانایی‌هاش آگاهه، اما اونها رو ابزار تحقیر دیگران نمی‌کنه. وقتی چیزی نمیدونه میگه نمیدونم. وقتی اشتباهی کرده به جای توجیه کردن میگه اشتباه کردم. و وقتی به او بی احترامی میشه میتونه با قاطعیت مرز بذاره. برای اینکه تواضع فقط یک مفهوم زیبا باقی نمونه، بیایید 3 تمرین ساده انجام بدیم. تمرین اول، پیش از دفاع کردن سوال بپرسید. وقتی کسی از شما انتقاد میکنه فوراً پاسخ ندید. 3 ثانیه مکث کنید و بعد بپرسید ممکنه بیشتر توضیح بدی؟ این جمله به معنای پذیرش هر انتقادی نیست. فقط نشون میده که از شنیدن حقیقت نمیترسید. تمرین دوم، یک خدمت پنهانی انجام بدید. کاری مفید برای یک نفر انجام بدید بدون اینکه بدون شما انجامش دادید. خدمت پنهانی وابستگی ما به دیده شدن، تشویق شدن و تحسین گرفتن رو کمتر میکنه. تمرین سوم، به افراد نادیده گرفته شده احترام آگاهانه بذارید. با کسی که هیچ قدرتی نداره یا منفعتی برای شما نداره همونقدر محترمانه رفتار کنید که با کسی رفتار میکنید که میتونه آینده شما رو تغییر بده. شخصیت واقعی ما زمانی آشکار میشه که با کسی روبرو هستیم که برای جلب رضایتش نیازی احساس نمی کنیم. پس چالش این جلسه مشخص شد. یک نقد رو بدون دفاع بشنوید، یک خدمت رو پنهانی انجام بدید و به یک انسان نادیده گرفته شده احترام آگاهانه نشون بدید. یادمون باشه درخت هرچه پربارتر باشه شاخه‌هاش افتاده تر و پایین تر هستند. اما پایین آمدن شاخه‌ها به معنای ضعیف شدن ریشه نیست. تواضع خم شدن ستون فقرات نیست. افتادگی دلی هست که از ایمان، معرفت و عزت پر شده. در مکتب امام حسین علیه السلام میشه در برابر مردم فروتن بود و در برابر ظلم استوار ایستاد. میشه اشتباه رو پذیرفت اما تحقیر رو نپذیرفت. میشه برای دیگران احترام قائل بود بدون اینکه ارزش خودمون رو فراموش کنیم. حالا شما در بخش نظرات بنویسید تو چه مواقعی تواضع با ضعف اشتباه گرفته میشه؟ به نظر شما چطور میشه تواضع داشت اما اجازه نداد دیگران ما رو تحقیر کنند؟ اگر میخواید ادامه مجموعه فراتر از عاشورا حسینی باش رو دنبال کنید همراه کانال ما بمونید. تا دیدار دیگر با وقار، استوار و حسینی باشید. یا حق.